عزیزان دل در هر کجای دنیا که هستید، امروز خواستم طریقه مرینت کردن یا در سس خوابوندن ماهی رو براتون توضیح بدم با کمترین امکانات و کمترین هزینه تا همه بتونن استفاده کنن. خب میریم سر اصل مطلب. چه چیزهایی لازم داریم؟ اول خود ماهی. به طب ماهی میتونه از هر نوع ماهی که شما دوست دارید باشه. ماهی من ماهی سالمونه، اما شما میتونید ماهی قزلالا، ماهی کپور، ماهی لاکس، ماهی تون و یا هر نوع ماهی که دوست دارید استفاده کنید. مهم در سس خوابوندن و طریقه درست کردن سس هست. خب گشنیز، من گشنیز رو خرد کردم، یعنی با دستگاه خردش کردم و به این حالت در اومده. شما میتونید گشنیز رو خرد نکردم استفاده کنید. پس گشنیز، زردچوبه یکی از موارد اصلی، نمک، فلفل قرمز، کما اینکه فلفل سیاه هم میتونید استفاده کنید، آب لیمو، آرد، سیر، پیاز و خود لیمو. اگه همچین دستگاهی دارید که باش بتونید سیر رو له کنید اوکی، اگه ندارید میتونید از چاقو استفاده کنید. اگه دوستدار طبیعت هستید عزیزان، در طبیعت گیاهانی میروین که ما میتونیم در غذاها ازش استفاده کنیم. من این گیاهو پیدا کردم از تو طبیعت، البته خودم با کمک دوستانی که گیاهشناس یا به هر حال تو این کارا هستن دستی دارن، این گیاهو من میتونم استفاده کنم. و ظرفی که سس در اون هست و ماهی در اون خوابونده میشه. من ماهی رو از وسط بریدمش به این صورت تا بتونم ازش قشنگ استفاده کنم و سس و مواد رو جذبش کنم. البته من که جذبش نمی کنم، یعنی جذب بشه. خب عزیزان، آردی که برای شما گفتم، این آرد در آخر کار استفاده میشه. یعنی زمانی که شما زردچوبه، فلفل قرمز یا سیاه، نمک، گشنیز، آب لیمو، سیر، پیاز و گیاهانی که در دسترسه، البته طعم خوب بده، اینا رو قاطی کردید و در این کاسه ریختید، اون وقت ماهی رم در اون کاسه میگذارید، قشنگ همه جاشو سسمالی میکنید، مرینت میکنید. آخر کار از آرد استفاده میکنید، یعنی پشت بر روی ماهی رو آرد میزنید. بعد که آرد زدید دوباره تو همون سس میذاریم باشه، یعنی دیگه سسی نمیمونه، چون وقتی که اون سس به اندازه کافی به پشت روی ماهی مالیده شه دیگه چیزی فکر نکنم بمونه. 1 ساعت، حداقل 1 ساعت باید ماهی شما در سس بخوابه عزیزان، تا آماده سرخ کردن باشه. اگه دوست داشتید میتونید کار رو دنبال کنید تا ادامه درست کردن و طریقه سرخ کردن ماهی رو هم برای شما توضیح بدم تا یک ماهی خوشمزه تقدیم کنیم به عزیزانی که دوستدار غذای دریایی و به خصوص ماهی هستن. روز و روزگار بر شما خوش. دوستتون دارم. مراقب خودتون باشید. زمستونه و الی آخر. تا برنامه بعد.